با سلام، امید هستم. توی این ویدیو با من همراه باشید تا ترفندهای مربوط به پیووت تیبل رو خدمتتون توضیح بدم. اما قبل از اینکه بریم سراغ ترفندها، یادتون نره که حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. در خصوص پیووت تیبل، قبل از اینکه پیووتتون رو بسازید، حتما یکی از سلول‌های داده رو سلکت کنید، کنترل تی رو بزنید تا تبدیل بشه به تیبل. این باعث میشه که در آینده اگر ردیف جدیدی اضافه شد، من به راحتی بتونم با یه رفرش کردن داده های جدید رو به پیووت تیبلم اضافه کنم. بعد از اینکه داده ها رو تیبل کردید، از تب این زد میتونید پیووت تیبل رو انتخاب کنید و تاییدش بکنید. توی پیووت تیبلی که دارید میتونید مشخص کنید گزارش به چه صورت انجام بشه. مثلا برند رو بندازید توی رو و سیلز رو بندازید توی ولیو تا ولیو بر اساس در واقع جمع فروش بر اساس برند رو داشته باشید و همینطور پروداکت رو بندازید توی کالم تا به تفکیک پروداکت بتونید این محاسبات رو انجام بدید، یا به جای پروداکت نیم کاتگوری رو بندازید توی کالم. میبینید که گزارش میزان فروش از هر پروداکت از هر برند به راحتی قابل حساب. نکته که وجود داره، اگه بخواید دیتیل این سلول رو ببینید، ایسوس لپتاپ کافیه روش دوبار کلیک کنید. ما تنها یک رکورد داشتیم که فروش ایسوس لپتاپ بوده، اما اگه برگردیم عقب و روی مثلا این سلول دوبار کلیک کنم، میبینید که در واقع حالت فروش کلی محصولات اپل رو داره به شما نمایش میده. پس هر کدوم از این سلول ها رو خواستید دیتیلش رو ببینید، دوبار روش کلیک کنید. نکته بعدی، همیشه اکسل داره اینجا به ما جمع رو نمایش میده. بذارید من قسمت کاتگوری رو حذف کنم. داره جمع رو نمایش میده. اگه ما بخوایم به جای جمع اوریج رو داشته باشیم، من میتونم دوباره سرچ رو بندازم توی ولیو، این بار راست کلیک کنم، ولیو فیل ستینگ رو انتخاب کنم و به جای سام از تابع اوریج استفاده کنم. میبینید که میانگین رکوردهای مربوط به اپل رو داره اینجا به من نمایش میده. و اگه بخوام درصد از کل را داشته باشم، مجدد میتونم سلز رو بندازم توی ولیو، راست کلیک کنم، ولیو فیل ستینگ برم و گزینه پرسنت آف گرند توتال را با تایید کردنش سهم هر کدوم از این سلول ها از کل داده ها را داره به ما نمایش میده. در واقع اگه من اینجا بیام بگم این سلول را سلول B4 تقسیم بر این سلول B7 بکن و اینتر بزنم، میبینید که همون 63% که اینجاست. نکته‌ای که توی فرمول نوشتن من رعایت کردم این بود که وقتی مساوی زدم آدرس رو دستی نوشتم B4، اما اگه کلیک میکردم روی این سلول، اتفاقی که میافتاد GetPivotData به من در واقع نمایش میداد. این تابع پرکاربردیه که شما میتونید ازش استفاده کنید و در واقع اصطلاحات رو از پیووت تیبلتون استخراج کنید.